سهیلا حجاب مخالف حجاب اجباری و فعال سیاسی با اتهاماتی واهی به 5 سال زندان محکوم شد. از سال 97 به این طرف به دلیل انتقاد و فعالیت‌های سیاسی بر ضد نظام جمهوری اسلامی چندین بار بازداشت و زندانی شد. 5 ماه در زندان عادل‌آباد شیراز، 9 ماه در بند زنان زندان اوین بود. 3 خرداد 99 در پی مراجعه به دادگاه تجدید نظر توسط ماموران اطلاعات سپاه پاسداران بازداشت و به زندان زنان شهر ری منتقل شد. ماموران بدون هیچ توضیحی و دلیلی با کتککاری و گرفتن موهایش او را روی آسفالت خیابان کشیده و بعد از ضرب و جرح با صورت خون‌آلود و بدون کفش و جوراب بازداشت و به زندان قرچک منتقل کردند. از طرف بازجو تهدید به حذف فیزیکی شد، به خانه‌های امن سپاه پاسداران منتقل شد. در جریان بازرسی مکرر ماموران امنیتی از منزلشان بین برادرش و نیروهای امنیتی درگیری پیش آمده و ماموران با گلوله به پای برادرش شلیک کرده و تهدید کردند اگر جایی رسانه‌ای شود خواهرت را سربنیست می‌کنیم. 15 خرداد 99 با انتشار نامه‌ای از درون زندان خبر از وضعیت نامناسب آب آشامیدنی، غذا و بهداشت و اینکه در بند زندانیان جرایم سنگین نگهداری می‌شود که در بینشان افراد مبتلا به ویروس کرونا هم هستند. 27 خرداد در اعتراض به نگهداری در زندان قرچک ورامین و عدم انتقال به زندان اوین و فشار نهادهای امنیتی به خانواده‌اش دست به اعتصاب غذا زد. در بند زنان زندان کرمانشاه دچار حمله قلبی شده و بیهوش شد. به کرونا مبتلا شد و همزمان با ابتلایش خدمات پزشکی به زندانیان این زندان به دلیل نبود پزشک متخصص و تعطیلی بهداری متوقف شد. بارها در حالی که از مشکلاتی در ناحیه معده و کلیه رنج می‌برد دست به اعتصاب غذا زد.